واقعیت و پشت پرده سرکه سیب چیه؟ آیا واقعا به عنوان یک نماد سر سفره هفت سین فقط بعد ازش استفاده بشه؟ یا رازی پشت پرده این داستان وجود داره که ما حتی اون رو سر سفره هفت سینمون هم میذاریم و خواص دیگه ای داره؟ طب سنتی و علمایی که وجود داشتن از قدیم توصیه میکردن که سر سفره های غذاییتون حتما سرکه سیب باشه، به خاطر اینکه شما رو از هر نوع بیماری در امان نگه میداره، دیگه نیازی نیست که شما به دکتر مراجعه بکنید و این یک افسانه نیست. دلایل علمی پشتش وجود داره که سرکه سیب واقعا میتونه یه درمان فوق‌العاده برای خیلی بیماری‌های زیادی باشه. و حالا توی این ویدیو میخوام بهتون بگم که چجوری سرکه سیب رو درستش بکنید، برای چه مواردی کاربرد داره. اگر که شما از سرکه سیب استفاده بکنید برای سلامت قلبتون مفیده، مغزتون رو تقویت میکنه، رگهاتون رو پاکسازی میکنه، کبدتون رو سمزدایی میکنه و کلی خواص دیگه برای بدنتون داره. پس تا آخر ویدیو رو نگاه بکنین و لینک این ویدیو رو تو گروه های خانوادگیتون به اشتراک بذارین. اگه هنوز کانال رو ساب ندارین دکمه سابسکرایب رو بزنین که بقیه ویدیوها رو از دست ندین. دوست عزیزم سلام، به کانال نرس مینا خوش اومدید. اول از همه بهتون میگم که این سرکه سیب رو چجوری باید درست کنین. سیبایی که توی خونتون دارین رو پوستش رو میگیرین، لهشون میکنین و میذین داخل ظرف شیشه ای. بعد از اون بهش مخمر اضافه میکنین، آب و شاید کمی شکر هم اضافه بکنین، درش رو میبندین و دو سه هفته میذارین که بمونه. اون کربوهیدراتی که داخل سیبا بوده و قندش تبدیل میشه به استیک اسید و شما در نهایت سرکه سیب رو دارین. و حالا به خاطر همین استیک اسیده که وقتی شما استفاده میکنین خاصیت ضد باکتری داره، خاصیت ضد میکروبی داره و برای بدن مفیده. اما حواستون باشه که همین استیک اسید میتونه مینای دندون رو از بین ببره، پس نه بعد غلیظ ازش استفاده بکنین، اون رو بعد یک قاشقش رو بریزین داخل آب و اونجوری استفاده بکنین. و حتی اگر همون رو هم که رقیق کردین با نی استفاده بکنین خیلی بهتر باشه. و اما حالا استفاده کردن از این سرکه سیب چه خواصی داره و برای چه کسایی منع مصرف داره؟ اگر که شما شوره سر دارین، خارش کف سر دارین، موهاتون موخوره داره، ریزش مو پیدا کردین، موهاتون ریشه موهاتون سست و ضعیف شده، میتونین از سرکه سیب استفاده بکنین. سرکه سیب میاد اون مخمری که باعث شوره های سر میشه رو از بین میبره و روش استفادهش هم به این صورته که شما میایین یک چهارم فنجون سرکه سیب رو با یک چهارم فنجون آب ترکیب میکنین، داخل یه اسپری میریزین و اون رو به موهاتون اسپری میکنین. یک ساعت قبل از اینکه بخواین حمام برین و موهاتون رو بشورین میذارین به هم حالت روی سرتون بمونه و بعد میتونین برین به حال موهاتون رو بشورین. به شادابی و شفافیت موهاتون کمک میکنه و همینطور اگر که موهاتون گره خورده به هم دیگه یا وز شده اون رو هم از بین میبره. مورد بعدی برای خوشبو کردن دهانه و اینکه میتونه دندون هاتون رو هم سفید بکنه، اما گفتم از اون طرف میتونه مینای دندون رو هم از بین ببره، پس بهتره که یک قاشق مرباخوری سرکه سیب رو با یک لیوان آب ترکیب بکنین، قرقره بکنین و بعد هم دهنتون رو دوباره با آب بشورین. اگر که به هر دلیلی دچار دل درد شدین، نفخ، سوء هاضمه، مسمومیت غذایی، کافیه که از سرکه سیب استفاده بکنید. به خاطر خاصیت ضد باکتری و ضد قارچی و ضد ویروسی که داره میتونه دل دردتون رو برطرف بکنه. برای ورزشکارا که دچار دردهای عضلانی میشن استفاده موضعی سرکه سیب به خاطر استیک اسیدی که داره میتونه اون دردها رو از بین ببره. همچنین میتونه به کاهش کلسترول خون کمک بکنه، پس اگر کلسترولتون بالاست کافیه که روزانه 15 میلی گرم سرکه سیب استفاده بکنین تا کلسترولتون کاهش پیدا بکنه. و در نهایت هم برای کسایی که دچار اضافه وزن و چاقی هستن سرکه سیب یه گزینه خیلی عالی هستش که میتونه بهشون کمک بکنه که سوخت و ساز بدنشون بالا بره، متابولیسم افزایش پیدا بکنه و چربی سوزی تو بدنشون اتفاق بیفته. و این سرکه سیب اگر که تو رژیم غذاییشون باشه در کنار داشتن رژیم غذایی سالم و ورزش کردن میتونه
کاهش وزن خوبی رو برشون داشته باشه. ممنون که تا انتهای ویدیو همراه من بودین. خوشحال میشم که نظراتتون رو داخل کامنت ها بخونم.